خورده حال داده تا اینجا اومدم، چرا هیچی سر جاش نیومدم، چرا بدنم انقدر کشتم آرزوامو تو دل پیر خودم، حالا موندم با تیکه های زندگی انقدر تنگ شده دلم، ول کنید برم منو گفتم من اینجا که موندنی شدم، انقدر کشیدم تو خیالم من خط روی خودم ولی واقعی نبود، چرا خطیش همه رفیقامو دیدم، همون پسری که صبح رسی سیگاره رو دیدم، باز پولداره رو دیدم، موهای سفید دختر کوچیکه رو دیدم، یکی بهم بگه چرا اینجا موندنی شدم، میگو بهتره بری اصلا نباشی، میخوام یه بار زندگی کنم بگو برای چی، روزا که میگذره میره همون شبا چی، شدم رنگ سیاتی روی بوم نقاشی.